میان ما با خودمون، دیگران، رویای زندگیمون، جامعه، والدین، همسر و بچه هامون و خدا هزاران میثاق بسته شده. اما مهمترین میثاق ها همان میثاق هایی هستن که با خودمون داریم. شما در این میثاق ها به خودتون میگید که کی هستید، چه احساسی دارید، اعتقادتون چیه و چطوری رفتار میکنید و نتیجه این میثاق ها شخصیتتون رو شکل میده. در این میثاق ها میگید این منم، این اعتقادمه، از پس انجام برخی از کارها برمیام و از انجام برخی از کارهای دیگه نه. این واقعیته و اون یکی خیاله. این امکان پذیره و اون یکی نه. یک میثاق به تنهایی اونقدر هم مشکل ساز نیست، اما ما تعداد زیادی میثاق داریم که باعث آزارمون میشه و سبب میشه که در زندگی شکست بخوریم. اگه میخواید زندگی پربار و شادی داشته باشید، باید این شهامت رو داشته باشین که اون میثاق‌هایی رو بشکنید که باعث ایجاد ترس و نگرانی و استرس در شما میشه. این گونه میثاق‌ها انرژی بسیار زیادی رو از ما میگیره. در مقابل اون میثاق‌هایی که بر اساس عشق پایه‌ریزی شده کمکمون میکنه تا انرژیمون رو حفظ کنیم و حتی به میزان انرژی و حال خوبمون هم اضافه میشه. سلام، من پریسا موسوی هستم و در این ویدیو از کانال ذهنکده میخوام در خصوص 4 میثاق مهم، 4 پیمان مهم صحبت کنم که عمل کردن بهش در زندگی میتونه باعث رشد، موفقیت، آرامش و شادی درونی بشه. 4 میثاقی که پایه خرد سرخپوستان تولتکه. احتمالاً اکثر شما اسم کتاب 4 میثاق اثر دون میگوئل رو شنیدید. در این کتاب به 4 میثاق مهم اشاره میکنه که پایه و اساس خرد سرخپوستان تولتکه. ممکنه خیلی از شماها زمان نداشته باشین و یا بگین خب من حوصله ندارم که بخوام کتاب بخونم. من در این ویدیو و ویدیوهای بعدی این 4 میثاق رو به صورت خلاصه واسهتون توضیح میدم. پس لطفاً حتما این ویدیو رو تا پایان ببینید و سابسکرایب کنید که ویدیوهای بعدی هم از دست ندید. این 4 میثاق پر از نکته، پر از درس و بسیار مهمه که واقعاً عمل کردن بهش باعث شادی و آرامش درونی میشه. میثاق اول که شاید مشکل ترین و در عین حال مهمترین اونهاست. دون میگوئل میگه اگر کسی بتونه بهش عمل کنه گویی در بهشتی زمینی زندگی میکنه و اون میثاق اینه: با کلامتان گناه نکنید. گرچه خیلی آسون و ساده به نظر میاد اما بسیار مهمه و بسیار نیرومند، چون کلام ابزاری نیرومنده که برای آفرینش در اختیار ما قرار داده شده، موهبتی از سمت پروردگار که اکثر مواقع ما انسان‌ها از اون به صورت منفی استفاده می‌کنیم. تجلی هر چیزی توسط کلام صورت می‌گیره. آرزوها، احساسات و واقعیت وجودیمون از طریق کلاممون متجلی میشه. کلام قوی ترین ابزاریه که بشر در دست داره و یک سلاح جادویی، اما مثل یک شمشیر دولبه میمونه. زبان میتونه زیباترین رویاها رو خلق کنه یا همه چیز رو از بین ببره و برامون دوزخی واقعی درست کنه. با کلام میشه مسیر زندگی آدم‌ها رو عوض کرد، زندگی افراد رو ساخت یا نابود کرد. در واقع هر آدمی یک جادوگره، میتونه با یک واژه طلسمی رو باطل کنه یا طلسمی به گردن کسی آویزون کنه. دون میگوئل اینجا به یک مثال جالب اشاره میکنه، مثالی که شاید برای خیلی از ماها پیش اومده. میگه یکی از دوستانم رو میبینم و فکری که به ذهنم خطور کرده به زبون میارم. میگم عجب چرا رنگ چهرت اینقدر زرد و بیمارگونه است؟ چهرت درست شبیه چهره کسایی شده که به سرطان مبتلا شدن. و اگر اون شخص مقابل این کلام رو از من بپذیره، به 1 سال نمیرسه که به بیماری سرطان مبتلا میشه و این از نیروی کلامه. از زمان کودکیمون والدین، خواهر و برادرامون و حتی معلمینمون بدون فکر کردن نظرشون رو به ما میگن. ما همین اظهار نظرها و عقیده ها رو باور میکنیم. مثلا به ما میگن که خط خوبی نداری یا بلد نیستی شنا کنی
یا یک نفر ممکنه یک دختر بچه رو ببینه و بهش بگه چه دختر زشتی هستی و اون دختر میشنوه و اونو باور میکنه و حالا دیگه مهم نیست که اون دختر چقدر زیباست، چون خودش رو زشت میدونه و این طلسمیه که اونو تحت نفوذ در آورده. حالا ببینیم بیگناهی در کلام یعنی چی. دوست من، اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی ممنون میشم که با لایکت به من همه انرژی بدی. یادت باشه که سابسکرایب کنی و زنگوله روشن کنی که ویدیوی بعدی این 4 میثاق رو هم از دست ندی. معنای حقیقی گناه یعنی انجام کاری که به خودمون و دیگران زیان برسونه. پس هر احساس، باور یا کلامی که به زیان آدمی باشه گناهه. هر زمانی که دارید در مورد کسی قضاوت میکنید، به کسی تهمت میزنید یا بدگویی میکنید، در واقع دارید سمی رو وارد بدن خودتون میکنید و اولین زیان و آسیب رو به خودتون میزنید. در واقع بیگناهی در کلام یعنی استفاده درست از انرژی. کافیه به روابط روزمرمون نگاه کنیم. تجسم کنید که با کلامتون چند بار یکدیگر رو طلسم میکنید و با گذشت زمان این ارتباط تبدیل میشه به بدترین شکل جادوی سیاه. یک مثال دیگه، یک روز صبح کاملا سرحال شد از خواب بیدار میشید. 1-2 ساعت جلوی آینه میسید و به خودتون میرسید. بعد یکی از دوستان صمیمیتون از راه میرسه و با دیدن شما میگه واقعا چه اتفاقی واسط افتاده؟ چرا اینقدر زشت شدی؟ این چه لباس مسخره‌ای پوشیدی؟ واقعا خیلی قیافت مضحک شده. و همین کافیه تا بلافاصله شما رو وارد دوزخ کنه. شاید عملاً اون شخص این حرف‌ها رو زده تا شما رو اذیت کنه. خب موفق شده. اون با نیروی کلامش اظهار نظری کرده که شما رو ناراحت و آزرده کرده. حالا اگر این نظر رو بپذیری تبدیل به یک میثاق جدید واسط میشه و تمام انرژیت رو میگیره و این باور تبدیل میشه به جادوی سیاه واسه تویی که قبولش کردی. در واقع بیگناهی در کلام باعث میشه تا از طلسم‌های منفی دیگران معصوم بمونیم، چون هنگامی باور منفی رو میپذیریم که ذهن ما آمادگی پرورشش رو داشته باشه. اگر کسی با کلامش مرتکب گناهی نشه، اون وقت دیگه ذهنش آمادگی پرورش جادوهای سیاه رو نداره و فقط چیز رو میبینه که از عشق سرچشمه گرفته. اگر میخواید آرامش درونی و شادی درونی رو تجربه کنید، اگر میخواید که سعادتمند باشید، این میثاق رو قبول کنید. با کلامتون گناه نکنید. از کلامتون در مسیر صحیح استفاده کنید. از کلامتون برای شریک کردن دیگران در عشق استفاده کنید. به دیگران و به خودتون عشق بدید. به خودتون بگید که چقدر شگفت انگیزید. بگید که چقدر خودتون رو دوست دارید. با استفاده درست از کلام تمام میثاق‌های دوران کودکیتون رو باطل کنید. در واقع با بیگناهی در کلام میتونید دنیای جدیدی خلق کنید. میتونید از ترس‌ها رها بشید و زندگی جدیدی بسازید. دوست عزیز، اگر هنوز این ویدیو رو لایک نکردی ممنون میشم که با لایکت به هم انرژی بدی و در ادامه همراه هم باشی تا ببینیم میثاق دوم چیه. میثاق دوم، هیچ چیز رو به خودت نگیر. در دومین میثاق از ما خواسته شده که هیچ چیز رو به خودمون نگیریم. هر اتفاقی که دور براتون میفته اونو به خودتون نگیرید. هیچ کدوم از کارهایی که دیگران میکنن به خاطر شما نیست، بلکه به خاطر خودشونه. آدم‌ها در رویا و در ذهن خودشون زندگی میکنن. دنیای اونها و دیدگاهشون کاملا متفاوت از دنیای من و شماست. حتی در شرایطی که کاملا شخصی به نظر میرسه یا زمانی که مستقیما به شما توهین میشه، باز همین مطلب ربطی به شما نداره. حرف دیگران یا رفتارهاشون، حتی اگر هدفشون شما باشید، تماما بر اساس میثاق‌هایی که در ذهن خودشون دارن. عقیده ها و نقطه نظرهای اونها زایده آموزشیه که در دوران کودکی دیدن. اگر به نظر کسی چاق برسید و اون به شما بگه تو چقدر چاقی، اون رو به خودتون نگیرید، چون حقیقت اینه که اون شخص درگیر باورهای خودشه و تلاش میکنه زهرش رو به سمت شما سرازیر کنه و شما اون رو میپذیرید. در چنین حالتی زهر به شما تعلق میگیره. و اگر هر اتفاقی که میفته به خودتون بگیرید،
اون وقت به راحتی در دام جادوگران سیاه میافتید و آنها میتونن با هر عقیده کوچیک شما رو گرفتار و دربند کنن. دون میگوئل اینجا به نکته بسیار مهمی اشاره میکنه. اون میگه اهمیتی نداره که دیگران درباره من چه فکری میکنن. زمانی که میگن تو بهترینی، اون رو به خودم نمیگیرم و زمانی هم که میگن تو بدترینی، باز همون رو به خودم نمیگیرم، چون میدونم وقتی که خوشحال هستن ممکنه بگن میگوئل تو واقعا یک فرشته ای، اما زمانی که شرایط بدی دارن میگن میگوئل تو یک شیطان واقعی هستی، تو یک موجود نفرت آوری. به هر حال هیچ کدوم از این حرفا رو به خودم نمیگیرم و کوچکترین تاثیر روی من نداره، چون به خوبی میدونم که کی هستم. هر طوری که دیگران میاندیشن بر اساس نظام اعتقادی خودشونه، پس هر فکری که درباره من میکنن در مورد من نیست، بلکه واقعا در مورد خودشونه. هرگز چیزی رو به خودتون نگیرید، چون در چنین حالتی فقط خودتون رو آزار میدید، اون هم برای چیزی که ارزشی نداره. و متاسفانه در دنیای کنونی ما انسان‌ها عادت کردن که خودآزاری کنند. زمانی که کاملا عادت کنید که چیزی رو به خودتون نگیرید، بسیاری از رنج‌ها و گرفتاری‌ها و خودخوری‌ها رو از خودتون دور می‌کنید. دیگه اثری از خشم و حسادت و حسرت در شما نخواهد بود و به زودی دیگه نشانی از غم و اندوه هم در وجودتون دیده نمیشه و اون چیزی که وجود داره فقط یک آرامش و شادی درونیه. اگر چیزی رو به خودتون نگیرید، میتونید میثاق‌هایی رو بشکنید که از دوران کودکی باعث تحقیر و آزارتون شده. اگر از میثاق‌های اول و دوم استفاده کنید، میتونید 75% از میثاق‌های ابلهانه‌ای که شما رو در دوزخ نگه داشته از بین ببرید. پس این میثاق رو روی کاغذی بنویسید و اون رو جایی بچسبونید که همواره جلوی چشمتون باشه و روی اون بنویسید هیچ چیز رو به خودت نگیر. ممنونم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. در این ویدیو 2 میثاق از 4 میثاق خرد سرخپوستان تولتک رو که دون میگوئل در کتاب 4 میثاق آورده بررسی کردیم. پس لطفاً یادتون باشه که سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید که ویدیوی بعدی که 2 میثاق پایانی رو توضیح میدم حتما ببینید و از دستش ندید. یادتون باشه که با لایکتون هم به من انرژی بدید. در پایان این ویدیو بهتون توصیه میکنم که حتما ویدیویی که لینکش رو اینجا واسهتون گذاشتم ببینید، چون در این ویدیو هم به صورت کامل به جادوی کلام پرداختم که خیلی مهمه و خیلی میتونه بهتون کمک کنه. شب و روزتون به عشق، نور، آرامش. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.